Let's go on guys. چطورید بچه ها؟ امیر رزیدنت هستم. خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه تو چنل ولاگ. بچه این ویدیو استثناً توی چنل ولاگ فقط همین و بقیه ویدیوها کلا ولاگی و بیرون خونه، کانتنت کلا بیرون خونه و ولاگیه و الان فقط این ویدیو استثناً اینجاست. و توی این ویدیو من دیشب، حالا ادیتور اینجا هم بذار، دیشب من یه استوری گذاشتم، گفتم بچه‌ها هر سوالی دارید بپرسید، فردا که میشه امروز توی این ویدیو من همه سوالاتتون رو جواب میدم. و اینکه بچه‌ها قبل از شروع ویدیو حتما سابسکرایب یادتون نره، لایک کنید، زنگوله رو هم بکوبید روش، لایک هم مطمئن باشید بکنید چون یوتیوب همش جدیدن داره لایک ها رو میپرونه و حمایت کنید، لایک کنید. و فقط من نیستم، خیلی از یوتیوبرها هستن که لایک هاشون میپره. و دیگه معطلتون نمیکنم، بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب سوال اول علی بوم بزرگ پرسیده. پشمام. خب علی پرسیده که برای کانالت برنامه هایی داری؟ علی داشت، برنامه های من مثلا دوست دارم الان من چیزی که واقعا دوست دارم اینه که برنامه اصلی اینه که همین چنل ولاگ رو اوکی کنم و بیشتر هدفم کارم و اینا روی همین چنل ولاگه. حالا یه سری مشکلات هم پیش اومده، حالا میذاریم ویدیو، به زودی قراره یه ولاگ دانشگاه هم داشته باشه. خب سوال بعدی وان استار آرشام پرسیده که کلی هم سوال پرسیده ماینکرافت یا جی تی ای. من میخوام هرس علی بومو در بیارم، میگم جی تی ای. خب باز پرسیده بهترین گیم تاریخ از نظرت؟ به نظر من بهترین گیم کل تاریخ به نظر من اساسینز کریده. به نظر من، حالا هر کی نظر خودشو داره، ولی نظر من اینه که بهترین بازی کل تاریخ از نظر من اساسینز کرید، سری بازی اساسینز کرید. کدوم شهری؟ حالا پرسیده. بچه‌ها من اهواز پرسیده. باز کلاس چندمی؟ اگه دانشگاهی رشته چیه؟ من بچه‌ها مدرسه نمیرم، دانشجوام. رشتم هم کامپیوتره بچه. لئون کیه؟ بچه این پرسیده لئون کیه. لئون یکی از دوستامه که شریک که نه، یکی از دوستامه که با هم سرور متاورس رو داریم. آره دیگه بچه سرور داریم، سرور دوست داشتید بیایید. Why are you gay? I'm not gay. پرسیده Are you serious Ali? No, I am Amir Resident. کدوم شبکه‌های اجتماعی فعالیت میکنی؟ اینستا و یوتیوب الان، ولی بیشتر یوتیوب. ریل داری؟ که نه ندارم، داشتم ولی در حال حاضر ندارم. گفته چند سالته؟ من 20 سالمه. دوستمون چند سال داشت؟ من از کجا بدونم؟ MTA یا سمپ؟ از بچه های خودمون پرسیدن. بچه MTA حالا چرا؟ چون قابلیت های بیشتری داره و MTA رو بیشتر دوست دارم، ولی هنوز فرصت پیش نیومده برم MTA. خب دوست دارم هم برم ولی هی مشکل پیش اومده. پرسیدن که با علیمون بازم ویدیو میگیری؟ 100% اگر موقعیتش پیش بیاد 100%. مغزی راحتی منطقی نیست. چرا وارد کار یوتیوب شدی؟ من از بچگی میخواستم که یوتیوبر شم، یعنی تو یوتیوب ویدیو محتوای خودم بذارم. اون زمان همش من اسپایدرمن شادر دیمنشن یا ابعاد از هم گسیخته بازی می‌کردم، رکوردم می‌زدم. بعد بلد نبودم مثلا بذارم تو این، دوست داشتم مثلا بذارم ولی هیچ وقت نمی‌شد. از کی تو یوتیوب فعالیت می‌کنی؟ 3 ساله تقریبا 3 ساله. دنیا از دید تو چه شکلیه؟ دنیا از دید من خواننده است. بیوگرافی یعنی چی؟ یعنی اصل بدم. اوکی. امیر حسین 20 اهواز. گفته چرا تو اینستا کمتر هستم ولی مثلا ویدیو شورت میذارم تو اینستا. خب این دوستمون پرسیده چند تا دوست دختر داری؟ حالا من دارم میگم مثلا ندارم.
اگر برای این هست که حساب کنیم که مثلا قبلا داشتم 7-8 الان در حال حاضر ندارم، هیچی، صفر. چند بار بچه ها الان ریخته تو داداش. من بچه هاما که من یه بچه دارم اسمشم بهزاد، حالا دیدیدش توی ویدیوهای اینستا یوتیوب هم، حالا بعضیاتون دیدید. بچه هاما من ننوختم سالاشون، من بچه هم اومد اینجا برشگردوندم آینده منطقی. به این دوستمون که گفته گفته اگه هم جواب ندی گی هست جلو دوربین بگو منطقی نیست، پس منم جوابتو میدم. خب این دوستمون پرسیده چطور با یوتیوب آشنا شدی؟ از طریق علی بوم دوست داشتنی خودمون که داداشم ارائت دارم. اینم سوال آخر بود و اینم از سوالای شما بچه‌ها. بذارید من اینو قطع کنم. اینم از Q&A استثناً تو چنل ولاگ. و اینکه مرسی که تماشا کردید. حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره، زنگوله رو هم بزنید. و اگر ویدیو ترسناک دوست دارید میتونید برید ویدیو ترسناک ببینید، اونجا هم کلی ویدیو میذاریم. اگر ریاکت دوست دارید اونجا هم یه ویدیو گذاشتم میتونید برید اون هم ببینید. اگر هم که ستاره دوست دارید ستاره سابسکرایب کن، زنگوله رو هم بزن که اولین نفر تو باشی که ویدیو رو میبینی، اولین نفری باشی که ویدیو رو میبینی. و اینکه همین بچه‌ها موزیکای جدیدمون هم تو راهن، یکیشون که احتمالاً تا همین هفته یا هفته بعد میاد. و آره دیگه بچه‌ها دیگه همین. آقا ادیتور باز که تو گوش نکردی حرف منو، آهنگ او گذاشتی، خجالت بکش مرد حسابی. خب بچه همین، دوستتون دارم خیلی زیاد، میریم کنار تا خاک بیاد.